سلام به کانال سینماچی، خوش اومدید. دارم سعی میکنم که کارا رو ردیف کنم، یه خورده ای درگیر کار و عرضم به حضورتون اون کرونایی هم که 2-3 ماه زمان میبره تا خوب شی کامل و فیلم های خوبم هنوز خیلی نیومدن که وسوسه بشم که همه چیزو ول کنم بیام سراغ سینماچی، ولی بالاخره نسخه خوب اوپنهایمر اومد و گفتم که به جای اینکه دوربین بذارم امروز راه برم یا با گوشی ضبط کنم، هم خودم تست کنم هم نظر شما رو بدونم. البته به نظرم هر دو حالت رو باید در کنار هم داشت. حالا اینو میخوایم اوپنهایمر رو با گوشی با هم صحبت بکنیم، به نظرم جالبه. آسمون هم آسمون جالبیه. بریم سراغ اوپنهایمر. کریستوفر نولان یکی از جنجالی ترین و پر سر و صدا ترین فیلم های سال رو ساخته. خیلی ها معتقدن که بهترین فیلم سال، هنوز به پایان نرسیده سال، و حتی یه سری از منتقدین میگفتن که یکی از بهترین فیلم های قرنه. همین اول بگم که من خیلی باش ارتباط برقرار نکردم و دوست نداشتم، و چون دفعه قبلی گفته بودم مثلا این فیلم رو دوست ندارم، گفته بودین چرا، میخوام راجع به این صحبت کنم که چرا فیلم اوپنهایمر رو دوست نداشتم. قبلش باید یه خورده راجع به نولان با هم صحبت بکنیم. نولان یک کاراکتریه که از تیپش، از رفتارش مشخصه که آدمیه که به شدت ذهن علمی و مهندسی داره تا یک ذهن آرتیست. فیلمایی که ساخته فیلم‌های بسیار مهم و خوب و موفق و جذابی بودن، هرچند که به نظر خیلی‌ها داره نولان افت میکنه. دلیل این افتش هم با هم صحبت میکنیم. یک کاراکتریه که بیشتر کاراکتر علمی داره، یعنی یک ذهن مهندسی بسیار شفافی داره و بسیار به نظر میرسه دغدغه علمی هم داره. چیزی که انگار ذهن نولان رو درگیر کرده مسئله زمانه. توی خیلی از فیلمهاش میبینیم که یک بازخوردی از زمان توی فیلمنامه مشخصه و این نشون میده که با یک آدمی طرفیم که دغدغه‌مند، بسیار فکور، بسیار خلاق، اما یک وجهه آرتیستی توش کمه، یا حداقل تو فیلم های اخیرش کمه. تو فیلم های قبلیش واقعا بوده، نمیشه گفت که کمه. این وجهه آرتیستی که نداره باعث میشه که مثلا فیلمی مثل اوپنهایمر رو از دید من از دید خودم خیلی دوست نداشته باشم. دغدغه زمان از ممنتو با کریستوفر نولان همراه. توی تنت دیدیمش، توی سرچشمه بود، توی حتی اینترستلار بود. توی اکثر فیلمهاش در واقع یک بخشیش برمیگرده به زمان و مسئله علمی زمان. این مسئله علمی زمان منظور ساخت مثلا یک ماشین زمان برای سفر به گذشته یا آینده نیست. مسئله حرکت در زمان، مفهوم زمانه که توی ذهن نولان در واقع داره بازی میکنه. از این لحاظ واقعا میگم یک کارگردان صاحب دغدغه و صاحب اندیشه است کریستوفر نولان، چون داره فکر میکنه به یک مسئله و جلو میره. توی فیلم های اخیرش منتها یک وجهی رو داره انگار کم رنگ تر بهش میپردازه. توی تنت هم همینطور بود و خیلی فیلم موفقی نبود، چون بیشتر یک انگار همون وجهه علمیش رو داره نگاه میکنه. توی اوپنهایمر هم که ما با یک فیلم بیوگرافی از یک دانشمند بزرگ که بهش میگن پدر بمب اتم جهان طرفیم. خب توی فیلم هایی که بیوگرافی هستن عمدتاً داستانی که داریم تعریف میکنیم درام احتمالاً کمتری داره نسبت به داستان هایی که در واقع درام هستن، فیلم هایی که از بیس درام هستن، چون بالاخره ما با زندگی حقیقی یک آدم طرفیم. اما خب فیلم های خوب بیوگرافی زیادی داریم که در واقع دست گذاشتن روی بخش دراماتیک یک زندگی و تونستن اون رو در بیارن. حتی من معتقدم تو فیلم های مستند هم ما با درام طرفیم، یعنی داستانگویی و روایت خیلی توشون مهمه. تو این فیلم داستانگویی از دست مخاطب در رفته، نه اینکه مخاطب متوجه داستان نشه، داستانی وجود نداره که مخاطب بخواد متوجهش بشه.
توی درام، برای شکل گرفتن یک درام ما گفتیم که در واقع ما یک قوس شخصیتی نیاز داریم که اون از اینجا میاد که یک آدمی رو داریم تعریف میکنیم که این آدم یک نیاز درونی یا یک خواسته بیرونی داره و برای رسیدن به اون یک هزینه میپردازه، یک تغییری میکنه و در انتهای داستان چه به اون نیاز و خواستش برسه چه نرسه، یک تغییر درونی توی رفتارش شکل گرفته و این قوس شخصیتی، این تغییر شخصیتی رو بهش میگن در واقع درام، بهش میگن آره دیگه همون درام میگن، در واقع بهش همون پیرنگ داستان میگن. حالا خیلی ها سوال براشون پیش میاد که ما خیلی از فیلم های معروفی داریم که همه اهالی سینما میگن آقا اینا فیلم های خیلی خوبیه، ما میبینیم اصلا توش نه داستانیه نه پیرنگ داستانیه. راجع به این مسئله باز میگم خیلیاتون میدونید، برای اونایی که نمیدونن یک توضیح ساده بدم که ما 3 مدل در واقع داستانگویی داریم. 3 مدل داریم، یکی پیرنگه، یکی ضد پیرنگه، یکی خرد پیرنگه. ساده، تعریف سادهش هم اینه که پیرنگ همه داستان رو تعریف میکنیم، همون قوس شخصیتی و اینا. تو ضد پیرنگ ما هیچی از داستان رو تعریف نمیکنیم، اصلا فیلمی که داریم میبینیم داستان نداره، ضد پیرنگه. توی خرد پیرنگ هم یه بخشایش داستان داره، یه بخشایش نداره. این تعریف کلی و سادهش بود. وقتی ما با یک فیلم روبرو میشیم که ادعای داستانگویی داره، انتظارمون هم اینه که پیرنگ و همه اون در واقع درام رو بتونه شکل بده. یه وقتایی هست که از همون ابتدا متوجه میشیم که با فیلمی طرفیم که اصلا خرد پیرنگه یا ضد پیرنگه. توی این فیلم به نظر من یک شاخصه‌ای وجود داره که دلش میخواد درام رو شکل بده. مثلا پلان پایانی که ما داریم میبینیم از صحبت‌های انیشتن و اوپنهایمر کاملا یک پلان دراماتیکه، یعنی دوست داره که آخرین پلانی که ما باش روبرو میشیم و بعد فیلم تموم میشه بلند شیم دست بزنیم تومون یک سری احساسات شکل بگیره، کاملا درامه. یا حتی نیم ساعت اول فیلم فکر می‌کنم درام، پلان‌های درام توی فیلم کم نداریم. پس اگر قراره که ما با درام، با یک سینمای درامی روبرو بشیم، باید انتظار اون داستانگویی هم داشته باشیم. داستانگویی کجا شکل نمیگیره؟ سر کاراکترها. ساده ترین نوعش کاراکتر، مثلا از انیشتن شروع بکنیم. اصلا انیشتن تو این فیلم به نظر من کاراکتر کمدیه، یعنی از دل فیلم های کمدی اومده، از پشت بوته ها میاد توی جنگل راه میره، سنگ میندازه، حرفای در واقع عجیب غریبی میزنه. خیلی کمدیه این کاراکتر انیشتنی که ما داریم توی این فیلم میبینیم، در حالی که انتظارمون از ساخت انیشتن خیلی بالاتر از این حرفا بوده. از فیلم کریستوفر نولان، فیلمی که قراره بیوگرافی باشه، یعنی قراره کاملا زندگی رو روایت بکنه به همون شکل حقیقی با یک زبان دراماتیک. اما انیشتن اصلا این آقا انگار مثلا بازنشسته اتاق بازرگانی مثلا یک شهرستان کوچیکیه که الان بازنشسته شده و داره راه میره تو پارک و احتمالاً بویی هم مثلا از تحصیل و درس و اینا نبرده. کاراکتر انیشتنش کاملا کمدیه. ببینین کم کم هم داره غروب میشه و بسیار زیباست آسمون. یا خانمه هایی که توی فیلم حضور دارن، کلا 2 تا کاراکتر زن وجود دارن توی فیلم که این 2 تا کاراکتر دنیاشون این آقای اوپنهایمره، یعنی هیچ حرف دیگه، دیالوگ دیگه غیر از زندگی آقای اوپنهایمر نمیزنن. یکی از شاخصهای فیلم های ضد زن واقعا، یعنی یک شاخصه‌ای تعریف کرده بودم توی یه ویدیوی دیگه راجبش صحبت کردم که میخوام ببینید یه فیلم ضد زنه یا نه، ببینیم کاراکترهای زنش چقدر راجع به مردهای فیلم صحبت میکنن. تو این فیلم اصلا وابستن به آقای اوپنهایمر، یعنی بود و نبودشون هیچ فرقی نداره، فقط هستن که راجع به آقای اوپنهایمر صحبت بکنن. جدای از اون اصلا توی اینها هم درام شکل نمیگیره، یعنی رابطه‌ای که اوپنهایمر با زنهاش داره و زنهاش با هم دارن هیچ منطقی نداره. یعنی یه جایی که تو اون جلسه اوپنهایمر میگه که من رفتم با اون همسر قبلیم جین فود فکر میکنم اسمش، زنش برآشفته میشه، به خیانت فکر میکنه. اینها اصلا منطقش توی ادامه داستان در نیومده که مثلا ما بگیم که این از اول تمام فکر و ذکرش این بوده که آیا این میره با اون، خودش هم خیانت کرده، یعنی خودش هم آدمیه که به همسر قبلیش خیانت کرده اومده با اوپنهایمر، پس اصلا تو شخصیتش نیست که همچین پلانی رو ببینه. یا خود آقای اوپنهایمر، واقعیتش اینه که آقای اوپنهایمر شما این بمب رو
با علم به این که این بمب میتونه جهان رو به نابودی بکشه تولید کردی. حتی توی جلسه‌ای که گفتن آقا ما این بمب رو میخوایم که بزنیم رو سر ژاپن حضور داشتی. حتی توی اینکه کدوم شهر رو انتخاب بکنن برای پرتاب بمب حضور داشتی. پس دیگه منطق این که شما یهو به وجدانت برمیخوره برای مخاطب در نیومده. این ممکنه توی خود آقای اوپنهایمر واقعی مثلا یک چالش درونی بسیار جذاب و مهم و روانشناسانه و سایکودرام باشه ها، ولی آقای نولان نتونسته تو فیلم در بیاره. اینجاست که میگم آقای نولان خیلی مهندسی فیلم رو ساخته، یعنی درک نکرده که این چالش درونی اوپنهایمر در واقعیت و اون نقطه درام و حساسی که این فیلم نامه داشته چیه. بنابراین ما حق رو حتی میتونیم به اون هیئت در واقع که اومدن بازخواستش کردن بدین در اون صحبت‌های آخر که تو همه اینا رو میدونستی، پس چرا بعد از اینکه بمب زدن یهو به خودت اومدی و میگی آقا ادامه ندین؟ میتونستی از همون اول نسازی، میتونستی از همون اول اجازه ندین اتفاقا بیفته. تو تمام افتخارش رو، تمام نام پدر بمب اتم رو برای خودت خریدی و ما نمیفهمیم که تو الان از این لقب بدت میاد، از این شهرت بدت میاد، خوشت میاد. اصلا نمیفهمیم آقا داستان تو چیه با درون خودت، مشکلت چیه با درون خودت. اینجاست که من میگم فیلم رو دوست ندارم، چون کاراکترها قوس شخصیتی ندارن، تعریف درستی ازشون نمیشه، رابطه هاشون در نمیاد. صرفاً تصاویری که ما داریم میبینیم تصاویر بسیار استاندارد، بسیار زیبا و یک فیلم 3 ساعته بسیار منسجمه از آقای نولان. اما جاییه که نقطه ضعف آقای نولان هم توش دیده میشه، یعنی ساخت درام. حالا واقعیتش اینه که دوربین آیمکس آوردن فیلم ساختن یا اینکه همه جلوه های میدانی جلوه های حقیقی باشه، اینا پوله و برای من ارزش در واقع هنری ایجاد نمیکنه. هیچ در واقع به نظر من امتیاز هنری محسوب نمیشه اینا رو اگر آقای مهدویان هم داشته باشه میتونه یه زخم کاری بزرگتر به خودش بزنه با کیفیت بهتر. صرفا پولیه که شما داشتی و هزینه کردی توی تولید اون درامه، فیلم موفق نبوده. حالا این نظر شخصی من. درباره بازی‌ها که بخوایم صحبت کنیم، کیلیان مورفی بی‌نظیر بازی کرده. اصلا من باورم نمیشه که چطور ممکنه یک بازیگر اینقدر خوب بازی کنه یک فیلم رو. خیلی عجیب و خوب بازی کرده کیلیان مورفی فیلم رو. در مورد طولانی بودنش به نظرم بسیار زیاد طولانیه، خیلی میشد کمش کرد. شاید 1 ساعت از فیلم رو بشه کم کرد. بی جهت طولانی و خسته کننده است، حداقل برای من اینجوری بود. و یک چیزی که خیلی عجیب بود این بود که کات‌های اشتباه داشت، یعنی توی تدوین هم اشتباه داشت. خیلی از فیلم‌ها هستن که این اشتباهات رو دارن ولی به چشم من نمیاد و خب اوکیه که به چشم من نیومده، از دید من رد شده، مهم نیست. اما توی این فیلم خیلی به چشم من میومد کات‌های اشتباهی که به سادگی توی تدوین درست میشه اما درست نشده. اینا همه اشکالاتی بود که باعث شد به نظر من فیلم اوپنهایمر خیلی فیلم درجه 1 و درست حسابی نباشه، حداقل از دید من. امیدوارم آقای نولان این ویدیو رو نبینه و توی آینده کارش تأثیر نذاره. اگر آقای نولان دارین این ویدیو رو میبینین، این صرفا نظر منه، یک مخاطب ساده سینما، و ادامه بدین، حتما ادامه بدید، ولی سعی کنید شبیه به فیلم های قدیمی ترتون فیلم بسازید و به این بچه درامش دقت کنید. مرسی که سینماچی رو دنبال میکنید. چند تا تصویر غروب ببینید و تا برنامه بعدی، خدا نگهدار.